غذای خوشمزه که میبینید رشته پلو هستش و مخلفات که میریم با هم دیگه درستش بکنیم. غذای بسیار راحت، سریع، خوشمزه و همه پسند. سلام دوستای عزیزم، اشرف هستم با آشپزخونه کوچیک من. خوش اومدین. امروز میخوایم با هم دیگه رشته پلو درست کنیم. البته بهش میگن رشته پلو مجلسی، ولی من میگم رشته پلو دیگه. حالا هر کی هر چی دوست داره، دلش میخواد و سلیقشه میتونه بریزه توش. منم امروز وسایلی که میخوام بریزم، یعنی مخلفاتی که میخوام بریزم توی رشته پلو بهتون نشون میدم. کاملا سلیقه‌ای هست. شما میتونید یه چیزایشو کم کنید، یه چیزایشو زیاد کنید برای سلیقه خودتون. من آب برنج گذاشتم جوش بیاد. 3 تا پیمونه برنج دارم که خیس کردم. اندازه 1 پوند گوشت چرخ کرده دارم که شما اگر نمیخواین با گوشت درست کنید میتونید اینو بذاریدش کنار. 2 تا پیاز دارم که یکیشو سرخ میکنم برای مخلفاتش و اون یکی رو میخوام رندش بکنم برای گوشت قلقلیم که میخوام درست کنم. اندازه 8 اونس یا همون 220 گرم رشته هستش که من برای 3 تا پیمونه برنج دارم همش استفاده میکنم، برای اینکه دوست دارم یه ذره رشتهش بیشتر باشه. من فکر میکنم هممون دوست داریم. و در ضمن بگم که اینجا ما اون رشته های باریکی که تو ایران بودیم، رشته های ترادیشنال رو اینجا نداریم. من خیلی از مغازه‌ها رو گشتم، پیدا نکردم و چون همیشه از ایران می آوردم خب خیلی دنبالش نبودم، ولی این سری نداشتم. گشتم دیدم فقط همینا هستش که روشم نوشته رشته پلویی. دقیقاً سایز رشته آش هستش ولی خوشمزه میشه. برای مخلفات داخلش من دارم خرما میریزم. باز گفتم چون ما دوست داریم، شما اگر دوست ندارین نریزید. گردو هستش، یه کمی کشمش سیاه و کشمش حالا طلایی، سبز، هر چی دوست دارین بگین. همون کشمش پلویی هستش اینا. و من یه ذرم برگه زردآلو داشتم، اینم به صورت خلال درست کردم که بریزم توش. برای ادویجاتم همون چیزای همیشگی زردچوبه هست، نمک، فلفل سیاه و این ادویه مخصوص من که 7 ادویه هست، 7 اسپایس. من اینو خلال میکنم، میذارم سرخ بشه و گوشت قلقلیامو درست میکنم. برمیگردیم تا باقی رو به هم انجام. خب عزیزای دل، من دستکش دست میکنم به خاطر اینکه میخوام الان اون پیازمو که رنده کردم ریختم روی گوشت، یه کم نمک و فلفل بهش بزنم و گوشت قلقلیا رو درست کنم. در همین حین شروع میکنم این پیاز رو سرخ میکنم و بهتون نشون میدم که یکم باید پیازمون رو کاراملایز بکنیم. مزه بهتری داره برای توی چیز. یه ذره خیلی نباید خشک باشه، باید یه ذره پیاز قشنگ نرم باشه. یه کمی من زردچوبه توش نمیریزم، یه کوچولو نمک میریزم و یه کوچولو نصف قاشق چایخوری هم فلفل میریزم. اینو هم میزنم، قلقلیا رو درست میکنم. اینا رو میریزیم تو مایتابه که سرخ بشه و شروع کنیم. شما اگر دوست ندارید رشته پلوتون گوشت داشته باشه میتونید به صورت کاملا گیاهی درستش کنید. و گفتم این مخلفاتی که من میریزم شما میتونید یه چیزای دیگه رو اضافه کنید، میتونید یه چیزایی رو کم کنید از اینا اگه دوست ندارید. یک غذای کاملا سلیقه‌ایه که راحت میشه اگر شما توی کامیونیتی خارجی بخواید سروش کنید. برای کسایی که به خصوص ویجیتریان هستن خیلی استقبال میشه ازش، براشون خیلی غذای جالبیه. من قبلا این کار کردم و خیلی همه پسندیدنش. بذار این گوشت رو بزنمش و فکر کنم بستشه. گوشت قلقلیام اندازش دست خودتون، هر کی هر جوری که دوست داره، بزرگ، کوچیک، هر چی که عشقتونه. میتونه مرغ باشه، میتونه گوشت چرخ کرده باشه، اصلا قلقلی نباشه، یعنی کاملا خود گوشت چرخ کرده رو شما بریزین با پیاز و بقیه مواد سرخ کنین که من شخصا خودم اونجوری دوست ندارم، ولی کاملا سلیقه‌ایه. خب اینم تقریبا تموم شد. من تصمیم گرفتم که بذارمشون توی مایتابه که دیگه از اینجا به اونجا، از اونجا به اینجا نشه. اینجوری هم میذارم که قشنگ ببینید هیچ ترتیب و سایز و هیچ اندازه‌ای نوشته شده جایی نیست که باید اونجوری باشه.
شما هر جور که دوست دارین بکنید. یه غذای کاملا سریع تموم شد. اینو میذارم که قشنگ سرخ بشه این ور اون ورش، یکم بپسه خودش. خب عزیزای دل، همون جوری که من اینو روشن کنم، همون جوری که میبینید من الان میخوام توی این پیاز داغمو درست کنم و بقیه مخلفات بهش اضافه کنم. اینجا گوشت رو دارم، قلقلیا رو دارم تفت میدم همه جاشو. بعد یه ذره مطمئن بشم که خودش سوا میپزه. آب برنجم جوش اومده که باید کم کم دیگه برنجو بریزم و ازش تیکر کنم. خب اینو میریزیم اینجا. خیلی کم روغن بریزیم اینجا، برای اینکه ما نمیخوایم روغنی زیاد باشه، چون اون گوشتمون آردی روغن داره و اصلا لزومی نداره که ما بخوایم روغن اینجا رو هم زیاد بکنیم. من یه ذره کمش میکنم که اون گوشته یه ذره قشنگ برای خودش اینجا پارتی بگیره. ذره آب توی اینو خالی میکنم و برنجو میریزم تو آب جوشم. یه ذره که برنجم تقریبا نرم بشه، به اندازه 2 دقیقه هم میذارم رشته ها توش بمونه. خالی کردم. خب اینم یه ذره ملایمش میکنیم، برای اینکه میخوایم پیازمون یه ذره به خشکی بیفته که یه ذره آب بریزیم توش. وقتی یکم آب میریزیم توش، میبینید این الان میگه روغنش کمه، ولی ما روغن بهش نمیزنیم، یه ذره آب میریزیم برای اینکه اون حالت شیرینی پیاز در بیاد، حالت کاراملایز بشه. ببینید من یه ذره آب میریزم، یه ذره همینجوری تکون تکونش میدم. اینجوری پیازتون شیرینیش در میاد و خیلی خوشمزه تر میشه، چون ما برای رشته پلو نمیخوایم که پیاز داغمون خشک باشه. من البته گوشتمش تو شعله ملایم، چون اصلا عجله ندارم. خب من این گوشت رو از این رو میکنم، مطمئن بشم همه جاش سرخ میشه. البته این الان فعلا آب انداخته، تا سرخ بشه طول میکشه. بعد یه ذرم متوجه شدیم که من نمک و فلفل گوشت قلقلیمو کم ریختم، به خاطر اینکه بعداً باید به طور کلی توی این ادویه‌جات بریزم. نمیخواستم چیز بشه، فقط میخواستم گوشت یه مزه‌ای داشته باشه. و ما سعی میکنیم گوشتمون اینجا کامل بپزه، سرخ بشه. هر کاری که میخوایم بکنیم اینجا انجام بشه. بعداً در دست آخر من قاطی موادم میکنم، برای اینکه اینجا دیگه وقت پختن نداره. هرچی میخواد بشه بعد تو همین مایتابه بشه، بعد تشریف بیاره تو این یکی مایتابه. اینم گفتم زیرشو کم کردم. یک کوچولو که آب میریزم توش. بکنم بستش باشه دیگه. میذاریم که قشنگ رنگش عوض شه پیازا. خب برنج من به اندازه کافی جوشید. من الان میخوام رشته ها رو قاطیش کنم که بعدش سریع بعد از 2 دقیقه آب کش کنیم، چون خمیر میشه اگه این کار نکنیم. یعنی بخوام زیاد بمونه توش خمیر میشه. رشته ها هم همینا رو من فقط اینجوری نصف میکنم، میریزم توش. یک کوچولو جوش بزنه و نرم بشه تموم. خب همونجور که میبینین رشته ها یه ذره نرم شده. من 1 دقیقه دیگه رشته ها رو، یعنی کلا برنج آبکش میکنم و مواد یعنی مخلفات باقی رو میریزم توی پیازم. برای تدیگش هم شما هر چی که دوست دارید بذارید، نون، برنج، سیب زمینی، ولی من با خود رشته میرم، یعنی با خود رشته پلو میرم برای تدیگ. یک کوچولو، خیلی داغه. خب همونجوری که میبینید، ببینید گوشت قلقلیام داره خودش با آب خودش میپزه. ما میذاریم که قشنگ آبش کشیده بشه و در واقع یه تفتی هم با چربی خودش بخوره. اینم که منتظره من برنجو بریزم، بعد باقی موادو قاطی پیازمون بکنم. اینم از
رشته پلومون که همونجور که گفتم رشتهش زیاد شد، ولی ما زیاد دوست داریم. شما هر جوری که خودتون دوست دارید درست کنید. اصلا اسمش رشته پلوه. یه کوچولو زعفرون آب شدم میریزم روش، خیلی کم، چون توی مخلفاتش هم میخوام بریزم و اینو دم میذارم. تیپی که میبینید اینجوری دمش میذارم. اینو زیادش میکنم و کشمشه رو میریزم توش. این یکی کشمش رو میریزم، شما گردو و خرما و اینم که واقعا انتخاب خودتونه، چون من داشتم تو خونه دوست داشتم یه ذره بریزم توش. اینم گردو، یه کوچولو از این زعفرونم میریزم و تخمش میکنم. حالا ما که یه ذره سرخ بشه، ما نمیخوایم اینا رو زیاد سرخ کنیم برای اینکه کشمشا خیلی زود میسوزن. شما اگه دوست داشتید میتونید زرشک هم بزنید، خلال بادوم، خلال پسته. اینجا حتی یه بریایی هست، کرنبری، خیلی اونام خوشمزه میشه. در چولو دیگه آب میریزم توش که مزه ها همه با هم قاطی میشه. اینجوری بعد از که احساس کنم کشمشا و اینا سرخ شده و مزه ها به قول قاطی هم دیگه شده، گوشتارم قاطیشو میکنیم و با هم میزنیم که همه یه مزه بشه. شما میتونین هم قاطیش نکنین، گوشتار رو سوا بچین اگه میخوان برای مهمونی باشه، بعد این مخلفاتش رو دورش بذارین به هر ترتیبی که دوست دارید. بعضی اصلا این مواد رو سوا درست میکنن برای مهمونیاشون، چون میخوان یه حالت تزیینی رو بدن به برنجشون. خب خیلی قشنگ‌تر میشه اینجوری، ولی همه سلیقه خودتونه. خب من یکم از ادویجات هم بهش میزنم. همین 7 اسپایس هم و اندازه نصف قاشق هم که میگم قاشق چایخوریه. یک کوچولو فلفل، خیلی کم هم نمک میزنم، چون این قاعدتا باید یه ذره مزه شیرین داشته باشه. شما نمیخواین خیلی شور و شیرین قاطی بشه، چون یه ذره میزنه تو ذوق اگه بخوام اینجوری بشه. این الان خوبشه، من گوشت دارم قاطیش میکنم. خب دوستای گلم، همونجور که میبینید آماده شد، خیلی هم خوشبو. الان ما صبر میکنیم برنج که دم کشید، اینو سروش میکنیم و با هم میریم به قسمت خوشمزه‌اش. خب عزیزای دل نگاه کنید، قشنگ همون جوری شد که میخواستیم. خرما و کشمش و همه چی قشنگ مشخصه توش چی به چیه، کی به کیه. گوشتم دارم میگم خیلی سلیقه‌ای هستش و انتخابی. شما اگر دوست دارید گوشت نذارید، با همین مخلفات هم خیلی خوشمزه میشه. و من همونجور که گفتم ما چون رشته زیاد دوست داشتیم، من رشته‌شو زیاد کردم. حالا به لحظه ملکوتی خوشمزه‌اش میرسیم و فوق‌العاده شده. امیدوارم که درست کنید، لذت ببرید و اگر تا حالا سابسکرایب نکردید ممنون میشم سابسکرایب کنید. دوستتون دارم. تا خوشمزه بعدی، خدا نگهدار.